آیفون SE 2020 اومده برای تعویض باتری. پیچای زیر گوشی رو که باز کردم LCD رو با احتیاط از روی شاسی جدا میکنم تا آسیبی بهش نرسه. پیچای روی شیلد رو باز میکنم و شیلد رو برمیدارم. کانکتور باتری رو جدا میکنم و باتری از روی شاسی برش میدارم. باتری جدیدی که براشون تهیه کرده بودم و هیچ فرقی با باتری اصلی نداره رو میذارمش روی شاسی و کانکتورش رو متصل میکنم. شیلد رو برمیگردونم سر جاش و پیچاشو میبندم. گلنجشو که شکوندم گوشی رو روشن میکنم. اینم از پایان کار که کاملا تمیز و مرتب انجام شده. اگه به تعمیرات علاقه داری پیج منو فالو کن.